حتما همتون شنیدین میگن هر چقدر پول بدی همونقدر آش میخوری. تو هم شنیدی حتما. 100% کی نشنیده. برای اثبات این ضرب المثل اصیل فارسی ما رفتیم چند تا محصول خریدیم از داخل سوپرمارکت با رنج قیمت پایین و بالاترین چیزی که تقریبا توی اون سوپرمارکت بود. میخوایم ببینیم چقدر این ضرب المثلمون واقعیه. اونم چی؟ چشم بسته میخوایم تست کنیم. میخوایم چشم بسته ببینیم که اینا کدومشون مزهش بهتره، ارزونه یا گرون، و اینکه اصلا ببینیم میتونیم حدس بزنیم کدوم گرون تره یا نه. آره دقیقاً میخوایم این کار بکنیم. آماده برای اون هیچم اول؟ 100%. امروز هیچی هم نخوردم، گرسنم حسابی. بریم که تست کنیم. بریم. خب اولین چیزی که داریم آب پرتقاله. رنگ صورتی آب پرتقال گرونه، رنگ آبی آب پرتقال ارزونه. یادم رفت دهنم کجا بود. یعنی چی؟ نمیتونم تشخیص بدم. جدی؟ نظرم دومی خیلی آبکی تر بود. میگم دومی ارزونه بود. درسته. چقدر سخته. نوبت توه. واقعا خیلی سخته. بنگ طعم آب میوه اول تو دهنت میمونه، برای همین تشخیص آب میوه دوم خیلی سخته. این گرونه است. این مزه بهتری هم داره. آره درسته. قیافه ظاهریشون هم به نظرم خیلی فرق میکنه. یعنی حالا نمیدونم دقیق میبینین یا نه، ولی داخل این یکی قشنگ نکتارای پرتقال هستش. وقتی میخوریش جفتشون رو ما با نکتار خریدیم، ولی آره ولی خب اون نکتاراش اصلا یه جوری انگار جمع شدن رفتن یه گوشه. و اینکه طعم قوی تری از پرتقال به من میده. دقیقاً آره. این مزه شیرین تره. این مزه پرتقال واقعی میداد. آره. بعد این یکی هم خوب بود، بد نبود مزهش، ولی همون جوری که تو هم گفتی یکم آبکی بود. بعد یه ذره هم مزه مصنوعی داشت، هم بوش هم مزهش یه ذره مصنوعیه. من میگم 100% این گرونه خیلی خوشمزه تر بود. به نظر منم دقیقاً همینطور بود. اون یکی انگار پرتقال از کنار آب رد شده. حالا بذار یه سوال دیگه بپرسم. اگر بخوای بری تو مغازه آب میوه بخری، ارزونه رو میخری یا گرون‌تره؟ گرون‌تر رو میخرم. یعنی بین این دوتا آپشن همیشه تو گرون‌تر رو انتخاب. آره به نظر من میارزه. به نظر منم میارزه. البته اگر آپشن سومی بین اینا باشه که کیفیتش خوب باشه، من ترجیح میدم اونو بگیرم. آره ولی اگه فقط این دوتا گزینه باشه، آره فقط همین دوتا باشه به نظر منم همینو میگیرم. خب ما دوتا بسته بادوم هندی گرفتیم که با ادویجات مختلف تفت داده شدن. همونجوری هم که میبینیم برچسبش رو زدم دقیق معلوم بشه این ور و این ور. بدیم اولیشو مهران تست کنه ببینیم حدس بزنه. هری با چشم بسته خیلی سخته. خوشمزه. بادوم هندی همیشه خوشمزه است. آره قبول دارم. من میگم اولیه گرونتره بود. دقیقاً درسته. نمیتونم تشخیص بدم. فکر کنم دومیه گرون‌تره بود. درسته دومی گرونه. جدا؟ به نظر من این صورتی یعنی گرونتره. خود بادوم هندیش مزه خیلی خوبی داشت. آره خب؟ قبلا. و چون خود بادوم هندیش خوشمزه است، ادویه کمتری بهش دادن. این یکی آره. چون خود بادوم هندیش یکم بیمزه است، با ادویه های بیشتر سعی کردن که مزه دارش کنن. دقیقاً فکر می‌کنم تو حرفت کاملا صحیحه، چون من اولیو خوردم دهنم انقدر پر ادویه بود اصلا نمیتونم تشخیص بدم بعدی چی دارم میخورم. میدونی
که خیلی با کیفیت تر بود به نظر من. دقیقاً همین خیلی سوالی با که الان کیفیت میخوام در مورد این موضوع هم ازت بپرسم. تو اگر بری تو مغازه بخوای یه دونه از اینا بادوم هندی بخری، کدوم یکیشون رو میخری؟ با اینکه خوشمزه تره ولی فکر کنم اون یکی رو میخرم. از اونجایی که منم سابقا مثل مهران خراب یه بسته یه ساعت بیشتر جواب نمیده، فکر کنم ارزونه رو بخرم حداقل چند تا بسته میتونم بخرم. کمیت رو به کیفیت ترجیح دادی. دقیقاً. خب اینجا ما 2 مدل پنیر گودای جوون داریم. ببینیم که نسیم میتونه تشخیص بده کدوم ارزونه کدوم گرون. حالا این چقدر فاصله داره در این ارزونه است؟ اشتباه. اولیه ارزونه بود. واقعا؟ آره. من به نظرم اولیه ارزونه بود، دومیه گرونه بود. درسته. درسته. چجوری تونستی حد بزنی؟ به نظرم خیلی اولیه خوشمزه تر از دومیه بود. جدی اولیه خیلی کم مزه بود. به نظرم خیلی خوشمزه تر از دومیه بود. واقعا. نه منم میگم که دومیه خوشمزه تر بود. خب ولی آنچنان تفاوت چشمگیری نداشتن که بخواد مثلا 2 برابر اون یکی پولش بشه. آره. بیشتر از 2 برابرش. برای همین به نظر من گرون بودنش نمیارزه. خب آیتم بعدی که داریم سس کچاپه. نخند، من سس کچاپ زیاد دوست دارم. من اصلا دوست ندارم. حالا 2 تا چیز داریم، 2 تا کچاپ داریم. یکیشون خیلی ربیه، مثل رب گوجه است، دقیقاً تیره است که داره. یکی دیگهشون حالت قشنگ سس داره، یعنی نگاهش میکنی دلت میخواد همینجوری ادامه بدی به کچاپ خوردن. خالی خالی. من داخل زیاد معمولا کچاپ نمیخورم، نمیدونم واقعا گرونش باید چجوری باز باشه. کنه هنوز رو اینجوری نمیتونی. دهنتو باز کن. باید بهم بگی، من که نمیبینم. آره ولی خب توقع داشتم دهنتو باز کرده باشی، آماده پاییزده باشی بعد میگی تست کنم. به نظرم اولیه گرونه بود، دومیه ارزونه بود. درسته. جدن؟ آره. اوکی، با اینکه کچاپ باز نیستم ولی درست بود پس. بعدی اولیه گرون‌تر است. اولیه گرون‌تر بود، درست. آره. دومیه کاملا مزه رو گوجه میده. آره ولی باورت میشه من اون ارزونه رو بیشتر دوست داشتم. شوخی میکنی؟ چون کمتر مزه کچاپ میده. من از اون شیرینی کچاپ بدم میاد و این گرونتره که هاینز دیگه درسته. آره. شیرینه و من اون شیرینیشو دوست ندارم. این چون یکم ربی شکل طعمش، بعد منم رب دیگه به اون نمیگیم کچاپ، به اون میگیم رب گوجه. رب رقیق شده است. دقیقاً رب رقیق خب منم به شده خاطر است. همین بیشتر دوستش داشتم دیگه، چون رب رقیق شده است، کچاپ نیست. یعنی به نظرت خوشمزه تر بودیم؟ آره. حتی اگه قیمتاشون تو یه سطح هم بود من میگفتم اون ارزونه. منم میگفتم اون گرونه. پس به نظر تو میارزه یعنی گرونه؟ آره به نظر من میارزه، چون که من حاضر نیستم سس کچاپ بخرم مزه رب گوجه بده. رسیدیم به خوراکی محبوب نسیم، خیارشور. رنگ و روشون هم اون گرونه یکم خوش رنگ تره، ارزونه یکم کدر رنگش، یکم کدرتره. بعد منم موقع باز کردن خیارشور یکم آب خیارشور ریختم رو خودم. نوش جون لباست. خب
از اولیه میتونم یه دونه دیگه داشته باشم. بله تو الان البته فکر کنم همینطوری نمیگی که کل این خیارشورا رو بخوری. فهمیدی نقشمو؟ این ارزونه است. درسته. دست تو بیا اگه حاضری. نرمه، تورت نیست. من تو خیارشو میخوری من میخوام. این یکی تورتره ولی بیمزه است. حداقل بعد از اون یکی بیمزه است. میتونم تصور کنم که اولیه گرونه بود. آره درسته؟ آره. این یکم خوشمزه تر بود ولی نرم بود. خیارشور باید تورت باشه. نه من راستشو بخوام بگم ارزونه رو بیشتر دوست داشتم. منم همین ارزونه رو بیشتر دوست داشتم، یعنی تردیشو بیشتر دوست داشتم. آیتم بعدیمون کار دستش آماده است این دفعه که نباید هنوز آماده باشه. آیتم بعدیمون کالباس سینه مرغه. یه دونه ارزون داریم یه دونه گرون. اینجا همون گوش نشه. چه قیافت اینجوری شد؟ چقدر چندشه. جدا؟ بعید میدونم این سینه مرغ خالی باشه، یعنی میدونم روش نوشته سینه مرغ. نمیشه که نباشه که وقتی روش نوشته یعنی باید باشه. بیشتر مثل کالباس پوست مرغه. دری هست؟ من میخوای تست نکنم دیگه. بده بعدی رو بخورم. چطوره؟ این مزه سینه مرغ میده. خب الان کدوم؟ قبلیه چی بود؟ چقدر بد بود. مسلما این دومیه گرونتر است فکر کنم. آره؟ آره من تست نمی‌کنم. کم پیش میاد تو قیافت برای یه چیزی اونجوری بشه. نه اونو نادیده بگیر تو خودت. من نمیخوام تست کنم. اوکی. نه این گرونه است من نمیخوام ارزونه تست کنم. من نمیخوام. قیافه تو خیلی عوض شد. نوش جونت. بوی خوبم نمیده. اوقاتم بد نیست. ببین احتمالاً مثلا در ساندویچ بذاری اینقدر بد نیستش شاید، چون که ملت میخرن دیگه. چندش بود یکم لزج بود یکم احساس میکردیم حالا من که درست گفتم انگار پوست مرغه. پوست مرغ تا حالا نخوردم. پوست مرغ خوردی تو؟ آره پوست مرغ چیزی مثلا تو بالوکت فهم نمیخوری مثلا. اوکی. خیلی چندش بود خیلی چندش بود. گرونتره کیلویی 47 و 89 سنت. اوه من نمیدونم واقعا این با این کیفیتش کیلویی 15 یورو 27 سنت. و همینو من الان تعجب میکنم که مثلا سینه مرغ خب کیلویی چند یوروه؟ 8 یورو 9 یورو 10 یورو خب بعد این آشغال کیلویی 15 یورو. بعد این یکی مگه چی؟ مگه مرغ طلا خورده بوده که کیلویی 40 یورو؟ به نظرم هیچ کدومشون نمیارزه. نه ارزونه نه گرونه. خب حالا دوتا موسلی داریم. قیافه هاشون که تقریبا شبیه همن نه؟ آره انگار مقدار شکلاتشون هم تقریبا یه اندازه است. و ببینیم طعمشون چجوریه. یه قشق دیگه هم بهم میدی؟ از همون؟ آره گشنته؟ آره باز کن.
قیافتا خیلی شبیه همه، نه؟ فرزان طعمن هم خیلی شبیه همه همه. هم خیلی شبیه همه. آره یه دونه دیگه از دومیه میتونن داشته باشن. طعم شکلات دومیه خیلی قوی تره. به نظرم دومیه بشه. اولیه یکم بیشتر شیرین بود. اولیه شیرین تره. آره یکم. الان میگی کدوم گرون تره است؟ دومی. درست. یادم رفت. چجوری توقع داری من موزلی بدم بوری برایست بگی یادش رفته درشم باز نمی کنه. نه اولیه گرون تره. آره دقیقا درست حد زدی مهرم. خیلی متفاوته مزه هاشون. یعنی نه فقط اون طعم شکلاتش که تو گفتی، کلا مزه هاشون متفاوت بود. بگو برام توضیح بده چه حسی داری در مورد مزه‌هاشون. یه جورایی یکم مزه خاک میداد این یکی مثلا. یه ذرم مزه زیاد نموندن اینا، ولی به نظرم خمیری شدن. خب پس به نظر تو هم این گرون‌تره خوشمزه. خوشمزه تر بود. خیلی خوشمزه تر بود. آره به نظر منم خیلی خوشمزه تر بود. رسیدیم به بستنی. دوتا بستنی ها بستنی برهانی هن. از دوتا مارک مختلف ولی دوتاشون جعبه هاشون و همه چیشون شبیه همه تقریبا. این دوتاشون حاضری؟ برای آخرین آیتم مهران یاد گرفت. خوشمزه است؟ آره؟ یه عاشق دیگه بده. نه که تو بستنی الان میخوای تا تهش بخوری به خاطر اینکه تست کنی یا به این بهونه تا تهش نخوری. یه بار دوباره از این دومیه بده. این دومیه خیلی شیرینه. رفتم اشتباهی تو صورته. توی این اکزدی من چرا کش میدم. الان این همون دومیه بود؟ آره یه دیگه بده. بینجا هم تو نقشه ریختی اینو تا تهش تموم کنی. دهنم هم افتاد. خب یه بار دیگه از اون اولیه بده لطفا. چون مهران نقشه ریخته اینا رو تموم کنه من میدونم. هی به بهونه تست یا قاشق داره از من میگیره. اینی که الان دادی که میشد اولیه، آره اولی و آخری، آره این گرونتر است. اشتباه گفتیم. جدی میگی؟ واقعا اشتباه گفتم؟ واقعا اشتباه گفتیم. نامردیه چقدر کم میدی. بیشتر میخواد؟ آره یه قاشق پر. اوکی دومین بستنی لطفا. میتونم از دومی دوباره داشته باشم؟ بله. لطف میفرمایید. این ارزون تر است. دومیه از اون تره بود. درسته. از کجا فهمیدی؟ بستنیش مثل اینه که آب یخ زده توشه. خرچه بستنی. ببین اونو منم یکم احساس برفکی کردم. میشه بستنیه از اون وقتی میمونه تو فریزر آبکیه مثلا انگار یخ زده اون آب بستنی آبه. این اونجوری بود ولی بافت اون یه تیکه بود. دقیقا منم اونو فهمیدم ولی گفتم شاید مثلا حالا بستنیش مونده تره مثلا. خب ولی این طعم شکلات بهتری داشت نسبت به این یکی. این یکی خیلی شیرینه. نمیدونم با چشم باز بذار این تست کنم. خیلی شیرینه این.
تیکه برانی دقیقاً. تیکه برانی توشه. آره اونا خیلی شیرینه. البته اینم تیکه های برانی توشه، تیکه هاش خیلی کوچیک‌ترن. من اونو بیشتر دوست داشتم. این خیلی شیرین بود برای من. خیلی شیرین بود برای من، ولی من بافت اینو بیشتر دوست داشتم. پسنی نیاز به زمان زیادی داره برای اینکه بفهمی خوبه یا نه. به نظرم جالب بود که ما بعضی چیزها رو ارزونه رو انتخاب کردیم. یه سریاش که به نظر من اصلا ارزونه خوشمزه تر بود، یه سریاشون هم که میشد گفت مثلا گرونه خوشمزه تره، ولی تفاوت قیمتشون اون آنچنان نبود که بگی اون به اون قیمتش میچربه اون گرونه. چطوری میگن؟ همینجوری میگن. بعضی چیزا به خاطر اینکه مثلا تولید انبوه و خیلی زیاد تولید میکنن و اینا، این امکان رو بهشون میده که بخوان یکم قیمت رو بیارن پایین تر. یعنی الزاماً این نیستش که چون قیمتشون پایین تره از چیزای بی کیفیت تر و کم کیفیت تری مثلا استفاده کرده باشن. خب مثلا چون فروش بیشتری دارن یا هرچی، میتونن مثلا این توانایی دارن که قیمت رو یکم بیارن پایین تر. نظر تو چیه؟ نظر من اول بگم که هر چقدر پول میدی آش میخوری صادق نبود. مگر اینکه بخوایم فقط کمیت رو در نظر بگیریم که اون موقع صادق میشد، چون با تمام چیزایی که ما گرفتیم به این نتیجه رسیدیم که یه جایی ارزونه بهتره، یه جایی گرونتره بهتره و این ضرب المثل رو نتونستیم ثابت کنیم که همه جا درسته. این اولیش. دومیش هم آره حق با تو، این تولید انبوه با اون استراتژیایی که دارن توی فروش و اینا فکر کنم خیلی باعث میشه که مخصوصا الان خیلی چیزای ارزونتر بی کیفیت نباشن. اگه شما هم قبلا چیزی رو تست کردین که ارزونش بهتر از گرونتره بوده، حتما برامون بنویسین توی کامنت ها، جالبه برامون که بدونیم. آره حتما. مرسی از اینکه با ما بودین و ویدیومون رو تماشا کردین. اگه که ویدیومون رو دوست داشتین لایک کنین، اگر هم دوست داشتین بازم با ما همراه باشین یادتون نره کانالمون رو سابسکرایب کنین. روزتون خوش. خدافظ. خدافظ.